تیتر اول امشب: حسن نصرالله رهبر حزب الله لبنان هشدار داده برای هر عضو حزب الله که کشته شود یک سرباز اسرائیلی هم کشته خواهد شد. چقدر یک رویارویی جدید بین حزب الله و اسرائیل ممکن است؟ اختلاف بنیاد مستضعفان با مردم روستای ابوالفضل به درگیری کشیده شد. نماینده اهواز میگوید دلیل تخریب این روستا جای نامناسب آن است. و اخراجی‌های کاخ سفید زیر ذره‌بین، بر زدن‌های پرتعداد مشاوران و اعضای کابینه چه تأثیری در انتخابات آمریکا خواهد داشت؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. رهبر حزب الله لبنان حسن نصرالله گفته اگه همه دنیا هم با اسرائیل سازش کنن، حزب الله اسرائیل رو به رسمیت نخواهد شناخت. نصرالله همچنین گفته در مقابل هر کشته‌ای از حزب الله یک سرباز اسرائیلی به تلافی کشته خواهد شد. با این حال او گفته حزب الله قصد درگیری با اسرائیل رو نداره. در سوی دیگر اسرائیل میگه حماس همچنان به حملاتی به جنوب این کشور با بالون‌های آتش‌زا ادامه میده. این در حالی که مصر و قطر تلاش کردند از شدت تنش بین دو طرف کم کنند. در طول نیم ساعت آینده تیمی از زبده‌ترین کارشناسان خبرنگاران ما را همراهی می‌کنند. پیش از همه بریم به اسرائیل. بابک اسحاقی خبرنگارمون از تل آویو با ماست با جزئیات تازه از تحولات این کشور. بابک. بله، در حالی که این روزها از سوی امارات متحده نسیم صلح و آشتی به سوی اسرائیل میوزه و فردا اولین هواپیمای ملی اسرائیل به سوی ابوظبی پرواز خواهد کرد و حتی شاید اجازه پرواز بر فراز عربستان را هم به دست بیاره، اما مرزهای شمالی و جنوبی اسرائیل همانطوری که گفتی هنوز تا آرامش فاصله زیادی داره. من ساعتی پیش از مرز غزه و اسرائیل بازگشتم و شاهد آتش‌سوزی‌های گسترده‌ای که بر اثر بادکنک‌های آتش‌زایی که از غزه فرستاده شد بودم. از طرف دیگر حملات هوایی اسرائیل به غزه هم در پاسخ این بادکنک‌های آتش‌زا ادامه داره و هیچ بعید نیستش که این زد و خوردهای روزانه به یک جنگ تمام عیار بین اسرائیل و حماس مبدل بشه. مرزهای شمالی اسرائیل هم آرام نیست و هنوز حزب الله لبنان در پی انتقام گرفتن از اسرائیل برای کشته شدن یکی از افرادش در سوریه هستش. اسرائیل میگه که در هفته‌های اخیر چند بار حزب الله تلاش کرده تا دست به عملیاتی بر علیه اسرائیل بزنه که ناموفق بوده. در هر حال هیچ بعید نیست که این درگیری‌ها در مرز اسرائیل، نامزدی اسرائیل و امارات را قبل از برگزاری عروسی که قرار در سپتامبر در کاخ سفید برگزار بشه تحت تاثیر قرار بده. بابک اسحاقی خبرنگار ما در تل آویو، ممنونم از تو. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از فرانکفورت آلمان به ما پیوسته. آقای سعدزاده، شکی ندارم که حرفای حسن نصرالله رو شنیدید. چطور دیدید؟ آیا به اون تندی که انتظار داشتید بود یا بخشی از اون در واقع نشان میداد که شاید او خیلی در فکر یک درگیری دیگر با اسرائیل نیست؟ بیشتر تبلیغات بود، تبلیغاتی برای اعضای خودش بود و اعلام کرد که اگر از افرادی از ما کشته بشن در سوریه توسط اسرائیل، ما به ازای هر یک نفر همونطور گفتید یک سرباز اسرائیلی خواهیم کشت، ولی همونطور که گفتید بلافاصله اضافه کرد که ما در پی درگیری نیستیم. و من فکر میکنم این جمله دوم محتوای اساسی سخنرانی حزب الله در مقابله با اسرائیل بود، چون حزب الله در وضعی نیست از نظر اقتصادی، از نظر سیاسی، از نظر فشار افکار عمومی لبنانی‌ها و جهان در وضعی نیست که بتونه یه جنگ رو شروع بکنه با اسرائیل، چون اسرائیل پاسخ وسیع خواهد داد و مردم لبنان این رو از چشم حزب الله خواهند دید. من فکر نمی کنم که ما باید شاهد درگیری حزب الله با اسرائیل باشیم. آقای سعدزاده، میدونید که فردا اولین پرواز تجاری مسافری از تل آویو عازم ابوظبی خواهد شد. کمی پیشتر آقای نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل سخنرانی میکرد. حتی در این سخنرانی هم به نظر میاد که ایران یکی از نکات مهمی هستش که مورد توجه دولت اسرائیل قرار گرفته. اجازه بدید بخشی از صحبت‌های آقای نتانیاهو رو بشنویم و بعد بیشتر با شما صحبت میکنیم.
در حالی که ما نظر به پیشرفت و ترقی داریم، مستبدین تهران می‌خواهند ما را به عصر تاریکی از حکومت مذهبی قرون وسطایی برگردونند و اگه این رژیم تروریستی جنایتکار بتونه روزی سلاح هسته‌ای تولید کنه، فوراً صلح را نقض می‌کند و تمام دنیا را به خطر می‌اندازد. ما نباید اجازه بدهیم که چنین اتفاقی بیفتد و اجازه هم نخواهیم داد. آقای صدرزاده، اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، ولی به نظر میرسه که این صلحی که بین اسرائیل و امارات داره شکل میگیره متفاوت است با توافقهای قبلی اسرائیل با دو کشور دیگر عرب، یعنی مصر و اردن. به نظر میاد که خیلی فعال هستن و ناگهان داره این روابط کل ژئوپلیتیک منطقه رو تغییر میده. کاملا درسته، چون پشت این توافق اصلا یه همکاری 10 ساله سیاسی اقتصادی بوده، مخفیانه الان رو شده این داستان. علاوه بر این با برداشتن بایکوت تجاری و اقتصادی و مالی با اسرائیل توسط امارات متحده عربی دیروز تقریبا پای تکنولوژی اسرائیل، پای اقتصاد اسرائیل، پای سرمایه‌گذاری اسرائیل به امارات باز شده و پروژه هایی در دست دارن، هم در زمینه تکنولوژی، هم در زمینه هوش مصنوعی و هم در زمینه کشاورزی. فراموش نکنید اسرائیل در زمینه کشاورزی در مناطق کم آب و بی آب خیلی خیلی تجربه داره. الان اسرائیل علیرغم وضع بیابی که داره یکی از بزرگترین تامین کنندگان سبزیجات و میوه اروپا هست و اگر این برنامه رو در امارات متحده عربی اجرا بکنه باعث خواهد شد که دیگر کاندیداهایی که کویت، بحرین، عمان که خواهان این روابط هستن اونها هم تشویق بشن. همونطور که شما گفتید ما در آغاز تغییر نقشه ژئوپلیتیک خاورمیانه هستیم. علی صدرزاده در فرانکفورت آلمان، ممنونم از شما. اما در ایران چند روز بعد از حمله نیروی انتظامی به اهالی روستای ابوالفضل در نزدیکی اهواز، حالا رئیس بنیاد مستضعفان میگه رویه اونها بگیر و ببند نیست. ماجرا از 5 شهریور شروع شد که نیروی انتظامی برای گرفتن زمین‌های روستاییان وارد شد و با مقاومت اونها به طرفشون شلیک کرد. روستای ابوالفضل اینجاست، در نزدیکی کوی زردشت. بنیاد مستضعفان که زیر نظر رهبر ایرانه میگه اراضی این روستا مال اونه و اصلا چنین روستایی روی نقشه ایران وجود نداره و این روستایی ها رو زمینخوار خونده. بعد با حکم قضایی پلیس برای خراب کردن خونه ها وارد این روستا میشه. ببین یه نگاه بکن به این بچه‌ها. گاز اشکاور زدن، نامردا گاز اشکاور زدن، میخوان خونه‌هامون خراب بکنن سرمون. خبرگزاری مهر اول گزارشی از این واقعه منتشر کرد. قوه قضاییه بعدشون خبرنگار یعنی کوثر کریمی رو بازداشت کرد. البته بعداً خبرنگار با قرار کفالت آزاد شد. بازداشت این خبرنگار و تصاویر زخمی شدن روستاییان توجه زیادی رو جلب کرد. گفته شده که پلیس به سمت روستایی‌ها شلیک کرده بود ولی از اونها حالا دلجویی کرده. روستایی‌ها میگن اینجا خونه اونهاست و قبل از روی کار اومدن جمهوری اسلامی هم اینجا زندگی می‌کردن. خب اون زمان بنیاد مستضعفان کجا بود؟ اگه بود چرا متعرض این زمینای کشاورزیمون نمیشد؟ چرا ادعای مالکیت نمیکرد که زمینا مال منن، شما دارین کشاورزی میکنین؟ دقیقاً همون کاری که ساواک با ما کرد، با اجداد ما کرد، بنیاد هم داره این کارو با ما میکنه. سند که میخواستیم بهمون نمیدادن. امروز پرویز فتاح رئیس بنیاد مستضعفان گفته نمیخوایم خونه های مردم رو خراب کنیم، اما همزمان روابط عمومی این بنیاد گفته که کمیته امداد امام قرار روستایی ها رو به جای دیگه‌ای منتقل کنه تا حکم دادگاه برای پس گرفتن این زمین ها از ساکنانش اجرا بشه. همکارم محمد رهبر اینجاست. این دراماهای آقای فتاح به نظر پایانی نداره. ببینید آقای فتاح یه خیزی برداشت برای ریاست جمهوری اما کمانه کرد. آمد و یه برنامه تلویزیونی اجرا کرد، حداد عادل رو، سپاه ولی امر رو و مسئولان جمهوری اسلامی که در کاخ مرمر سکنا داشتن رو متهم کرد به اینکه رانت استفاده کردن، غصب کردن، اما بلافاصله اونها فشار آوردن. فتاح اومد معذرت خواهی کرد و در واقع گفت من اصلا اشتباه کردم این حرفا رو زدم و کسی این کارا رو نکرده. از اون طرف با مستکبران نتونست در بیفته، به سراغ مستضعفان رفت و
لودرهای شهرداری و نیروی انتظامی ریختن بر سر مردم روستای ابوالفضل. نکته اینجاست که خیلی سریع همه چیز دیر شد و آقای فتاح اون بازی انتخاباتیش کاملا نتیجه عکس داد. الان همه میدونن که در واقع بنیاد مستضعفان، اون کسی رو که میتونه از زمین ها بیرون کنه، مستضعفان هستند و نه اونهایی که قدرت دارند و کاری هستند در نظام. ممنونم از تو محمد رهبر، همکارم اینجا در استودیو با ما. مبارزات انتخاباتی در ایالات متحده آمریکا حسابی داغ شده. فارغ از اینکه درباره دونالد ترامپ چه فکر کنید، در اینکه رئیس جمهوری سنت شکن و غیر معمولی بوده، دوست و دشمنش توافق دارن. یکی از ویژگی‌های دوران ریاست جمهوری او تعداد چشمگیر اخراج، استعفا و جابجایی در کابینه و مشاورین کاخ سفید بوده. امشب اخراجی‌های کاخ سفید رو زیر ذره بین می‌بریم. جان بولتون پنجمین مشاور امنیت ملی بود که از کاخ سفید ترامپ بیرون رفت. ترامپ همین 2 سال پیش و در حضور افسران ارشد نظامی به بولتون اشاره کرده بود و گفته بود بولتون فرد بسیار قابل احترامیه. اما بعد از خبر انتشار کتابش گفت جان بولتون یک دروغگویی که همه توی کاخ سفید ازش متنفر بودن. تو کتابتون نوشتین ترامپ سرگردونه، احمق، عجیب و غریبه، رفتار نامعقول داره، 1 دقیقه هم نمیشه تنهاش گذاشت، به دیوارها هم شک داره و فوق‌العاده بیسواده. به نظرم ترامپ شایسته ریاست جمهوری نیست. صلاحیت ادامه این کار رو نداره. حالا جان بولتون بعد از عمری فعالیت برای حزب جمهوری خواه میگه نوامبر امسال به ترامپ رأی نمیده. بولتون 537 روز توی دولت ترامپ دوام آورد و توی این مدت خودش عامل اخراج خیلی ها بود، من جمله تام باسرت مشاور امنیت میهن آمریکا و نادیا شادلو قائم مقام مشاور امنیت ملی. ولی آخرش خیاط هم در کوزه افتاد و این خود بولتون بود که به ادعای ترامپ اخراج و به ادعای خودش کناره‌گیری کرد. فقط بولتون هم نبود. قبل از اون ریچارد اسپنسر، توماس مادلی و میک مولوانی تا اولین قربانی این قصه یعنی مایکل فلین که کارش به دادگاه هم کشیده شد. سرعت رخدادها در این نزدیک به 4 سال حکمرانی ترامپ اونقدر بالا بوده که بعضی وقتها سخت میشه رد حوادث رو نگه داشت. اگه به سیر اخراجی‌ها و استعفایی‌های دولت ترامپ نگاه کنید، یک الگوی مکرر مشخصه. تصویری بزرگتر از یکی از بزرگترین مشکلاتی که ترامپ باهاش دست و پنجه نرم کرده. می‌بینید که تعداد اخراجی‌ها و حذفی‌های این دولت اونقدر زیاده که حتی روی این دیوار حدوداً 2 متری پشت سر من هم به راحتی نمیشه همشون رو نشون داد. تا همین چند هفته پیش 416 نفر از دولت ترامپ یا اخراج شدن یا استعفا دادن. مثلا ترامپ تا الان 7 بار مدیر ارتباطات کاخ سفید رو عوض کرده، 5 بار مشاور امنیت ملی و 5 بار هم رئیس بخش اطلاعات ملی رو. میزان تغییر و جابجایی کارمندان اجرایی دولت ترامپ 88%. یعنی در ازای هر 5 نفر 4.4 نفر یا اخراج شدن یا استعفا دادن و یا جابجا شدن. در واقع دولت ترامپ رکورد زده. بیاین نگاهی بندازیم به چند نمونه به یاد موندنی از این 416 نفر. مثل آنتونی اسکارموچی معروف به موچ که با 10 روز فعالیت رکورددار کوتاه‌ترین مدیر ارتباطات در کاخ سفیده. یا تام پرایس وزیر بهداشت آمریکا که وقتی معلوم شد فقط $400,000 خرج پروازهای چارترش کرده مجبور شد بره کنار. البته بعداً قبول کرد که $50,000 از اون $400,000 رو برگردونه، اما خب دیگه دیر شده بود. از اونجا میریم سراغ رایان زینکی که وقتی معلوم شد ماشین دولتی رو به خانمش داده و $12,000 از جیب مردم برای ملاقات با یکی از دوستانش خرج کرده، ناچار شد پست وزارت کشور رو ترک کنه. و چند تا اتهام کوچک و بزرگ دیگه که یک پرونده براش درست کرد و در نهایت مجبور شد استعفا کنه. و خب آخرین هایلایت امشب از کلکسیون خداحافظی‌های تلخ کابینه ترامپ، رکس تیلرسون وزیر امور خارجه وقت آمریکا که از توییتر فهمید اخراج شده. تیلرسون گفته بود ترامپ توی تنبلی رو دست نداره و مثل یک تکه آجر احمقه. بعد از اینکه ترامپ از تیلرسون خواسته بود سلاح‌های هسته‌ای آمریکا رو 10 برابر کنه، تیلرسون به او لقب کله پوک داده بود. در پاسخ به این ترامپ گفته بود که باید تست آیکیومون رو با هم مقایسه کنیم و ادعا کرده بود که در این صورت او برنده خواهد شد.
هنوز 4 سال دولت ترامپ تموم نشده، ولی در همین مدت با 416 اخراج و استعفا تیم او رکورددار تغییرات در میان رؤسای جمهوری آمریکاست. بهترین راهی که میشه فهمید این همه تغییرات به نفعش بوده یا نه، دیدن نتیجه انتخابات در روز 13 آبانه. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا به خبرنگارا گفته که احتمالاً از شهر کنوشا در ویسکانسین دیدار میکنه. در پی شلیک پلیس به یک مرد سیاه‌پوست در کنوشا، این شهر طی روزهای گذشته شاهد نارامی و اعتراض بوده. همکارم آرش علایی از واشنگتن دی سی با ماست. آرش، برنامه سفر آقای ترامپ به ویسکانسین چطوره؟ کاخ سفید گفته سه شنبه ایشون قرار از شهر کنوشا ایالت ویسکانسین دیدن کنه، با مقامات امنیتی و پلیس ملاقات قراره بکنه و با خانواده هایی که به خاطر اون چیزی که کاخ سفید گفته به خاطر آشوب ها مغازه خودشون از دست دادن یا بیزنس هاشون سوخته شده. در این حال آقای بایدن هم که نماینده حزب دموکرات هست برای اولین بار در نماینده‌اش در شبکه فاکس نیوز امروز ظاهر شد در برنامه فاکس اند فرندز و دفاع کرد از عملکرد بایدن و گفت که جو بایدن هم محکوم میکنه خشونت‌های خیابانی رو و این بار اولش هم نیست که محکوم کرده از ابتدای کشته شدن جورج فلوید این کار انجام داده. یک هفته خیلی پر آشوب و پر از حوادث و بلایای طبیعی رو آمریکا گذرونده. غیر از اتفاقاتی که در کنوشا افتاده، رئیس جمهوری آمریکا دیروز و پریروز از لوئیزیانا و تگزاس دیدن کرد، دو تا ایالتی که طوفان لورا اونها رو در هم کوبیده، 10 کشته در لوئیزیانا و میلیاردها دلار خسارت بر جای گذاشته. تظاهرات ها در کنوشا به نظر میاد که فعلا یک مقدار آرومتر شده بعد از اینکه فرماندار نیروهای گارد ملی رو اعزام کرد به منطقه. یک نظرسنجی هم من دیدم فرداد جان دیروز در مؤسسه نظرسنجی یوگاو در ایالت ویسکانسین که نشون میداد از ماه جولای، یعنی ماه گذشته، تا ماه آگوست که این ماه هستیم، حمایت مردمی از تظاهرات Black Lives Matter یا زندگی سیاه‌پوستان ارزش دارد. فقط در ایالت ویسکانسین 13% کاهش پیدا کرده. درسته که بیشتر این کاهش ها متعلق به جمهوری خواهان هست، ولی کاهش قابل توجهی از این حمایت هم در بین رای دهندگان مستقل و دموکرات ها دیده شده. آرش علایی در واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. بسیاری از کاربران توییتر دیشب با استفاده از هشتگ‌های مختلف خواستار آزادی نسرین ستوده شدند. 19 روز از اعتصاب قضای خانم ستوده، وکیل و فعال حقوق بشر میگذره. خانم ستوده در اعتراض به شرایط زندانیان سیاسی و با درخواست آزادی اونها اعتصاب قضایی کرده. نسرین ستوده در حال گذراندن محکومیتش در زندانه. او به اتهام اجتماع و تبانی علیه امنیت ملی و نشر اکاذیب در مجموع به 33 سال حبس و 148 ضرب شلاق محکوم شده. اما نسرین ستوده کیه و چرا این احکام سنگین رو گرفته؟ خانم ستوده متولد سال 1342، حقوقدان، وکیل دادگستری و فعال حقوق بشر که وکالت پرونده‌های زیادی از فعالان سیاسی و اجتماعی رو بر عهده داشته و به همین دلیل هم بارها با برخوردهای قضایی و امنیتی روبرو شده. خانم ستوده عضو کانون مدافعان حقوق بشر و انجمن حمایت از حقوق کودکان و چندین جایزه معتبر بین‌المللی در زمینه حقوق بشر هم گرفته. اولین بار بعد از اینکه وکالت تعدادی از زندانیان سیاسی از جمله متهمان حوادث بعد از انتخابات 88 ایران رو به عهده گرفت، در شهریور 1389 بازداشت شد. بعد از چند دوره اعتصاب قضا در شهریور 1392 از زندان آزاد شد، اما جواز وکالت او برای مدت 3 سال باطل شد. نسرین ستوده در 23 خرداد 1397 در منزلش در تهران بازداشت شد و تا امروز و در شرایطی که در اعتصاب قضاست در زندانه. رضا خندان همسر نسرین ستوده و فعال حقوق بشر از تهران با ماست. آقای خندان، از آخرین وضعیت همسرتون بهمون بگید.
من دیروز برای آخرین بار با همسرم تلفنی صحبت کردم و 19 روز از اعتصاب غذاش گذشته بود. این بار متاسفانه به دلیل شرایط جسمی از روزهای اول حالش به شدت وخیم بود. مشکل فشار خون، مشکلات گوارشی و بیحالی عمومی و مشکلات قند خون هم به شدت اضافه شده و دیروز هم برای سومین بار قند خونش پایین اومده بود. اما واقعیتش اینه که بازداشت مهراوه باعث شده که او توی ادامه اعتصاب غذاش مصمم‌تر بشه. اگر که برنامه کوتاه مدت تری هم داشت، این بازداشت و هجوم اول صبح به خونه و بازداشت دخترمون خب به شدت او را عصبانی کرده و صحبت‌هایی که دیروز با هم داشتیم دیدم که برای ادامهش مصممه، علیرغم نامه‌های متعددی که همکاران وکیلش و شخصیت‌ها و چهره‌های مختلفی که درخواست کردن از ادامه اعتصاب غذا منصرف بشه، اما همچنان پافشاری داره و برخواسته‌هاش که آزادی زندانیان سیاسی و تغییر شرایط و اعمال قانون و دادرسی‌های عادلانه در مورد زندانیان سیاسی پافشاری دارند. آخرین باری که باهاش صحبت کردید وضعیت جسمیش با توجه به این شرایط اعتصاب غذا چطوره؟ عرض کردم دیروز آخرین باری که صحبت کردم هم صدای ضعیفتری داشت و هم گفتش که قند خونش به شدت افت میکنه، فشار خونش پایین میاد مدام و مشکل دیگه ای هم که الان وجود داره اینه که از رفتن به بهداری اکراه داره و سعی میکنه حداالامکان بهداری نره به خاطر وجود آلودگی بیمارستان ها. در نتیجه خودش رو از روز اول توی بند سعی کرده نگهداری کنه و اونجا امکاناتی در حد فشار خون و قند خونش رو میتونن آزمایش کنن. دوستانشون فقط یک بار مراجعه کرده به صورت سرپایی بهداری، اما وضعیت عمومیش بسیار وخیم. این دوره از روز سوم چندین بار تا آستانه بیهوشی رفته و برگشته. ممنونم از شما رضا خندان، همسر نسرین ستوده و فعال حقوق بشر از تهران با ما. علیرغم محدودیت‌های مربوط به کرونا و فاصله گذاری اجتماعی، هفته‌ای نیست که شهرهای مختلف اروپا و آمریکا شاهد تظاهرات نبوده باشند. امروز هم در لندن چند گردهمایی مختلف برگزار شده، از جمله فعالان ضد تبعیض نژادی در خیابان‌های نزدیک به هایت پارک لندن جمع شدند. همکارم پانتا مدیری از نزدیکی همین پارک با ماست. پانتا، شرایط اونجا چطوره؟ فرداد، برگزار کنندگان این تجمع ضد نژاد پرستی فراخوان میلیونی داده بودند، اما جمعیتی که اینجا می‌بینیم با جمعیت میلیونی فاصله زیادی داره، حتی به 1000 نفر هم نمیرسه. داشتم با یکی از نیروهای پلیس قبل از این گفتگو با تو صحبت می‌کردم، گفتش که این تجمع مجوز نداره، یعنی الان آنچه که ما داریم اینجا می‌بینیم بدون مجوز برگزار شده. گفتش که از اونجایی که هایت پارک سلطنتی هستش، پارک سلطنتی بریتانیا هستش، اجازه نداشتیم که به خاطر مسائل کرونایی اجازه بدیم که بلندگوهای بزرگ و اینها بخوان اینجا بیارن نصب کنن و این گردهمایی رو انجام بدن. البته گفتنی هستش که همین چند صد متر اونورتر گردهمایی عاشورای حسینی برقرار بودش، بسیار هم تقریبا بزرگ بود، میشد گفتش که 1000 تا 1500 ایرانی تقریبا اونجا بودند که در حال جمعیت بیشتری از اینجا بودش. اینی که میگه خیلی جالب هست، چه اون تظاهرات عاشورا چه این تظاهرات ضد تبعیض نژادی پشت سر تو، اینا همه علیرغم دستورالعمل‌های دولتی هست. حالا ما خیلی اوقات خبرهای مربوط به ایران رو پوشش میدیم، خیلی نقدها هست بر ایران، ولی این داستانی که مردم در واقع توجه نمی‌کنن به توصیه‌های دولتی در سراسر دنیا هست، همینجا در اروپا هم داریم می‌بینیم.
فرداد حتی کسی که داشتش اونجا روی استیج صحبت میکرد که خودشو برادر محمد معرفی میکردش که از برگزار کنندگان همین تظاهرات بودش، صحبتایی میکرد که اگر بازگو کنم مطمئنا ممکن هستش که پزشکان واقعا به مسئله اعتراض کنن. حالا یکی از مسائلی که میگفتش داشت به همه توصیه میکرد که مبادا حاضر بشید واکسن کرونا بزنید که اون موقع ممکنه که حکم مرگ خودتون رو امضا کرده باشید. یعنی واقعا نمیشه فهمید که این سازماندهی تا چه حد حرفه‌ای هستش. هرچند که خب من همینجا دختران از که مدیران در واقع بلک لایوز ماتر هستن رو هم می‌دیدم که اینجا آمدن که امضا جمع بکنن که تخلفات نژاد پرستی از این به بعد در لیستی ثبت بشه. ممنونم از تو پانتا مدیری در هاید پارک لندن. حرف از تظاهرات گردهمایی مربوط به عاشورا شد. تصاویر زنده داریم از کربلا. قبل از پایان برنامه اجازه بدید این تصاویر زنده رو هم به شما نشون بدم. در ایران میدونید که این مراسم با بسیار پررنگ برگزار شده. در خود کربلای عراق دست کم از تصاویری که داریم میبینیم به نظر نمیاد که جمعیت خیلی زیادی، البته نه مثل که جمعیت قابل توجهی هست در پایین تصویر. بله، تصاویر زنده رو میبینید از کربلا در عراق و به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی، بدرود.